در نزدیکی یود یک موری سیاه دیدم. احتیاجم که فای خزیده به اینجا نبیاید. فای موری زهردار. شفق خدایا تو چه خیلی مرا ترسوندی. نترس شفق. من شوخی کردم. شفق چی؟ میدونی چی؟ چی گفت؟ من دیگر هیچگاه زن نمیگیرم. برای چی؟ چون که پیش از زن گرفتن ایش میرزا و آقای گید همه جا تنجی و خود جمعی بود. بعد از آن بدبختی سر شد. تو در اینجا گریه میکنی، زبرجد در آنجا، چشمهای همه گریه آلود. مادر عروست هم رستی آبی چشم میریزد. فقط اش میرزا بیغم. از پگاهی با چوب سوار شده از تازی میکند. بیگاهی باشد. خور خواب. من هم به دشت رفته هون گریه میکنم. گریه نکن. این دیوانه چیزی را پیشکی حس کردگی برین. شفق میدونی چی؟ چی گفت؟ دیگر در آسمان فرشته ها رو نمیبینم. همه جا تاریک. روشن می شود. صبر کن، روشن می شود. نه نمی شود. خود فرشته ها نمی نمایم کو. وقتی خواب شد رفته خواب کن. کاش که تا بهار بیدار نشده خواب میکردم.